سلام. تو این ویدیو قراره که بهتون یه راهنمایی کامل برای خرید گیمبال بهتون بدم. گیمبال دوربینی، گیمبال موبایلی یه مقداری قضیهش فرق داره. پس تا آخر این ویدیو با من باشید. مسئله اول تحمل وزنیه. شما به اولین چیزی که باید دقت بکنیم برای خرید گیمبال تحمل وزن اون گیمباله. باید ببینین که اون تجهیزاتی که شما دارین، اون دوربین و لنزی که شما میخواین روی گیمبال سوار بکنین، آیا اون گیمباله تحمل وزن اون تجهیزات شما رو داره یا نه. مثلا شما از کرین امتیری خوشتون اومده، خوشتون اومده و دوربینتون مثلا 5D کنونه. خب اون وزنی که خود دوربینتون داره، اون ابعادی که خود دوربینتون داره، روی کرین امتیری سوار نمیشه، چه از نظر تحمل وزنی چه از نظر ابعادی. اصلا نمیتونید طرازش بکنید. میتونیم بریم مثلا سمت، اگر برند ژیون بخوایم میتونیم بریم سمت سری های ویبیل، یا مثلا کرین تیری اس میتونیم بگیریم، کرین 4 میتونیم بگیریم که جدیدترین گیمبالشونه. و میتونید از دی جی آی ها رونین های RS3، RS4، RS3 پرو، RS4 پرو، اینا رو میتونیم بگیریم، چون تحمل وزنیاشون از 3 کیلو به بالا و شما هر لنزی هم که روش بذارید میتونید باش کار بکنید. یه مسئله دیگه ای هم که الان لابلای حرفام گفتم باید رعایت بکنین، ابعاد دوربینتونه و اون ابعادی که اون گیمبال ساپورت میکنه است. مثلا همون سری های کرین ام برند ژیون یا حتی سری های مینی رونی تا یه ابعادی از دوربین رو میتونن ساپورت بکنن و شما تا یه ابعادی از دوربین میتونین روش قرار بدین و دوربین رو تراز بکنین. اگر به این دقت نکنین اصلا نمیتونین با گیمبال کار بکنین، یا بتونین هم توی کوتاه مدت مثلا یه ماه باش مدام کار بکنین دستگاه از کار میفته، موتوراش خراب میشه. پس یک، تحمل وزنی رو دقت بکنین. دو، اون ابعادی که ساپورت میکنه. حالا کجا اینا رو در بیارین مشخصاتشو سایت همون برندی که میخواین تهیه بکنین یا مد نظرتون هست رو برین نگاه کنین، قسمت اسپکس اونجا کامل نوشته که پیلودش چند کیلوه، 1 کیلوه، 2 کیلوه، 3 کیلوه و تا چه ابعادی از دوربین ها رو ساپورت میکنه. بریم برای نکته بعدی. مسئله بعدی در مورد وزن خود گیمباله. شما باید ببینین که فعالیتتون چجوریه. اگر که دائما در حال بیرون رفتنین، ویدیوهاتون اصطلاحاً اوتدوره یا فضای باز میخواین فیلم برداری کنین، نمیدونم فرمالیته میخواین ویدیو بگیرین، کلا کارتون بیرون از استودیوه، برین سمت گیمبالایی که وزنشون پایین‌تره، سبک‌تره، چون هم جابجاییش راحت‌تره، همین که طبیعتاً شما تایم کاریتون زیاده و توی طولانی مدت اذیتتون نمیکنه. مثلا چه گیمبال هایی رو نباید بگیرید؟ کرین تیری اس مثلا نباید بگیرید، چون که 2.5 کیلو فقط وزن خود گیمباله. اون تجهیزاتتون هم بیاد روش بلوش 4 کیلو تحمل وزنی، یعنی 4 کیلو وزن تجهیزات و گیمبال و اینا رو هم دیگه میشه و کتاکل میفته. مثلا RS3 پرو نباید بگیرید، وزن دستگاه زیاده. البته باز اینو باید ببینید که تجهیزاتتون چیه، ولی خب 90% تجهیزاتی که فیلمبردارها دارن یا شما دارین دیگه بیشتر از 3 کیلو نمیشه. لنز و دوربینتون زیر 3 کیلوه اصولا، مگر اینکه مثلا بخواید ما 70-200 فیلمبرداری بکنین، اون قضیهش فرق داره که در شرایط خاص. حالا شما اکثر کاراتون توی استودیوه، کارهای مثلا تیزر تبلیغاتی میکنین، نمیدونم از محصول میخواین ویدیو بگیرین، کلا یه جاهای سربسته‌این یا زیاد اصلا رفت و اومد اونجوری ندارین، تایم کاریتون پایینه، مثلا یه شاتر 1 دقیقه 30 ثانیه‌ای میگیرین، 1 دقیقه میذارینش، بعد میخواین چیدمان صحنه‌تون رو عوض کنین، دوره 30 ثانیه 1 دقیقه اونجوری میگیرین. اگر اینجوری باشه دیگه به وزن گیمبال زیاد توجه نکنین، چون اونقدر اذیتتون نمیکنه، اونقدر تایم ویدیو گرفتنتون طولانی نمیشه که بخواد کتفتون و دستتون اذیت کنه. اما من خیلی مشتری داشتم که به این نکته توجه نکرده بوده و مثلا بدون هیچ تحقیقی فقط شنیده که کرین تیری اس خوبه، مثلا دیده همکارش داره
گفته برای تعریف کرده و اینا، بعد رفته اونو گرفته، بعد دیده که آقا نمیتونه اصلا 10 دقیقه چیه 3 دقیقه گیمبالو میگیره دستش، از کتوکل و کمر میفته. یا مثلا خانوما اصلا سمت کرین تیری اس نباید برن، سمت آرستیری های پرو، کلا رونی های سری های پرو نباید برن، چون براشون خیلی سنگینه. بیاین سمت مینیا، سمت ویبیلا، اینا گیمبالای سبکیه. پس وزن گیمبال یکی از مهمترین نکات خرید گیمبال. نکته بعدی در مورد لوازم جانبی های گیمبال است. اول اینکه شاید فکر کنید چرا من ریخت و قیافم عوض شده، برای اینکه کلا این محتوا رو یه روز دیگه افتاد داریم دوباره ضبط می‌کنیم ادامهش. مسئله بعدی در مورد لوازم جانبی است. گیمبالا یه سری پک های استاندارد دارن، یه سری پک های کمبو دارن و یه سری پک های پرو، یا مثلا پرو کمبو، پرو پلاس. اوکی، اینا چه فرقایی با هم دیگه میکنن؟ دستگاه همونه، فقط لوازم جانبی بهش اضافه میشه و شما باید ببینین که نسبت به نیازتون باید کدوم پک رو خریداری بکنین. مثلا توی سری های ویبیل 4 تا پک وجود داره: استاندارد، کمبو، پرو و پرو پلاس. این توی ویبیل تو اینجوریه. توی ویبیل تیری دیگه پرو پلاس نداره، تا پرو اومده. شما مثلا به یه دسته اضافی نیاز دارین برای اینکه هم خوش دست‌تر بشه، هم گیمبال سبک‌تر بشه توی دستتون و قدرت مانوردهیتون بیشتر بشه. اون دسته ها رو نیاز دارین و اون دسته توی پک های کمبو به بالا، یعنی کمبو، پرو، پرو پلاس، تو اینا اون دسته هست. توی سری های رونین هم باز این قضیه هست. سری رونین کلا 2 تا پکه، یا استاندارد یا کمبوه، یا مثلا آرستیری پروه یا پرو کمبوه. توی کمبوهاش لوازم جانبی داره. حالا چه لوازم جانبیایی داره؟ مثل دسته، کیف حمل و نقل. یه موقع میبینید شما خیلی توی رفت اومدین، مثلا کارهای ودینگ میکنین، دائم باید برین توی این مجلس، اون مجلس، این تالار، اون باغ، جابجایی زیاده. این کیفه رو شما خیلی نیاز دارین، بخاطر اینکه اول اینکه راحت باشه حمل و نقلش، دوم اینکه ضربه ای نخوره به دستگاهتون. این کیفه خیلی براتون مهمه. به اضافه کیف یه دونه دسته هست که بهتون گفتم و موتور فوکوس. موتور فوکوس چیکار میکنه؟ میاد برای شما این امکان رو میده که شما بتونید فوکوس دستی بکشید از روی خود گیمبال، یعنی دیگه نیازی نباشه دستتون رو بیارید روی رینگ فوکوس لنزتون. از طریق خود گیمبال میتونید کار فوکوس کشی رو انجام بدید. پس اگر یه موقع میبینید به اینا نیاز دارین، پک کمبو رو تهیه بکنین. جداگونه میتونید، مثلا شما میگین که آقا اوکی من آرستیری استاندارد میگیرم، میرم جداگونه مثلا فقط دسته‌شو نیاز دارم، میرم جداگونه دسته رو میگیرم، این اوکیه. ولی اگر بخوایم دونه دونه همه رو تهیه بکنیم به صورت جداگانه، صرف اقتصادی نداره، از اون پک کمبوی قیمتش خیلی بیشتر میشه. این نکته خیلی مهمه و کامل فکراتون رو بکنین، اون پک مورد نیازتون رو تهیه بکنین که الکی هزینه اضافی نخواهید بدید. بریم برای نکته بعدی. نکته بعدی، شما مثلا بین 2 تا گیمبال موندین میخواین خریداری بکنین، بین مثلا کرین 4 و آرستیری موندین. بیاین داخل گوگل بنویسین کرین 4 کامرا ساپورت، بنویسین مثلا آرستیری کامرا ساپورت، اون اسم گیمبال رو بنویسین، یه کامرا ساپورت بغلش اضافه کنین و سرچ کنین. لینک اولی که میاد و کلیک بکنین، اون دوربینایی رو که از نظر نرم افزاری ساپورت میکنه رو اونجا نوشته. حالا چی کار میکنه؟ این ساپورت کردنه به چه درد میخوره؟ مثلا توی دوربینای کنون، مثلا شما اگر 80 کنون داشته باشین دیگه به موتور فوکوس نیاز ندارید. اگر بخواید دستی فوکوس بکشین، خود اون گیمبال دوربین شما رو ساپورت میکنه و شما فقط کافیه یه کابل بزنین و میتونین اون موتور فوکوس رو عملا داشته باشین. میتونین موتور فوکوس الکتریکی که داخل خود گیمبال تعبیه شده رو ازش استفاده بکنین. یا مثلا میتونین از روی خود گیمبال دکمه رکورد داشته باشین، میتونین رکورد بکنین. میتونین دکمه شاتر رو اصلا داشته باشین که نیم فوکوس میکشه. یه سری از این آپشن ها بهتون میده. اوکی،
پس این هم یه سرچ بکنین. یه موقع میبینید که مثلا شما دیگه نیازی به اون موتور فوکوسه نداری، نیازی نیست که برید پک کومبو بخرید به خاطر اون موتور فوکوسه مثلا 10 تومن بیشتر هزینه بکنید. میای پک استاندارد میگیرین، یه دونه مثلا دسته براش میگیرید، براتون قیمت تموم شدهش خیلی کمتر در میاد. این از این نکته. یه نکته آخر که میمونه باتریه. گیمبالا ظرفیت باتریای مختلفی دارن. شما بسته به کارتون، اگر راندمان کارتون زیاده، تایم کاریتون زیاده، قطعا به باتریای با ظرفیت بالا نیاز پیدا میکنید. برین سمت اون گیمبال هایی که یا باتری های ظرفیت بالا دارن، مثلا 10 ساعت 12 ساعت بهتون شارژ دهی میدن، یا اینکه اگر تایمش پایینه باتری اضافه شو میتونین تهیه بکنین. یه سری از گیمبال ها مثلا RS3D مینی رو شما نمیتونین باتری اضافه براش بگیرید چون باتری داخلش دسته هم جدا نمیشه، ولی مثلا RS3D رو میتونین، نمیدونم کرین تیری اس رو میتونین، کرین 4 رو مثلا نمیتونین، یا سری های ویبیل توب بالا رو نمیتونین جداگونه تهیه بکنین. اینم دقت بکنین. کما این که اکثر گیمبالای جدید، یعنی از برند ژیون ویبیل توب بالا، از برند دی جی آی، از رونین آر اس توب بالا، اینا رو همه رو میتونین با پاور بانک همزمان شارژ بکنین، ازش استفاده بکنین. باتری خیلی براتون مهمه، میگم بستگی به کارتون داره، به اینم دقت بکنین. امیدوارم که این ویدیو کمکتون کرده باشه برای تصمیم گیری توی خرید گیمبال مورد نظرتون. اگر نکته‌ای بود که من بهش نپرداخته بودم داخل ویدیو، توی کامنت ها بگین، من جوابتون رو بهتون میدم. و سابسکرایب یادتون نره، با لایک و کامنتاتون هم که یه انرژی خیلی زیادی به من میدید. مراقب خودتون و گیمبالتون باشین. فعلا مراقب منم باشین.